جون زن داداش زرین مادر جون زن داداش زرین مادر جون مادر جون مادر جون مادر جون زن داداش زرین مادر جون مادر جون زن داداش زرین مادر جون زن داداش زرین مادر جون مادر جون مادر جون فرهان کجا داری میری؟ از بیرون صدای داد زدن یکی میاد. میرم ببینم بیرون چه خبری. فرهان بارون شدید داره میباره، طوفان اومده. الان کی از خونش بیرون میره؟ اما یکی بیرون هستش که به کمک نیاز داریم. من میرم ببینم. ببینم این صدای داد و فریاد کیه؟ شما هم شنیدین؟ آره منم به زرین گفتم. من که به خاطر خودش گفتم بیرون نره. تارا دخترم. چرا خاک نشسته؟ من از خاک شدیداً متنفرم. اون آدم آرمان منو زیر خاک بردن و دفنش کردن. حالا میبینی اولین بچه‌مون پسر میشه و روزی که پسرمونو تو بغلت بگیری من اون روز همه این اتاقو برات پر از گل میکنم. گل میدم. بیا دیگه آرمان، بیا پسرتو ببین. تو میدونی کاملا به تو رفته.
خودت گفته بودی این اتاقو پر از گل میکنی. اما برعکس زیر خاک رفتی. تو خیلی بی‌وفا بودی. امان دیگه من تو رو دوست ندارم. تو منو بازی دادی. اینجوری منو تنها گذاشتی و رفتی. تو چرا رفتی؟ لطفاً دوباره برگرد. لطفاً دوباره برگرد. بدون تو چی کار کنم؟ آرمان، پسرت باید به کی بگه بابا آرمان؟ لطفاً دوباره برگرد آرمان. آرمان! تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه بهت نگفتم پیش تارا خانم باشی؟ آقا، تارا خانم دارن گریه میکنن. منم از اتاق بیرون انداختن. خب چی کار میکردم؟ گریه میکنه؟ باشه تو از اینجا برو. زرین برو ببین چه شده. بذار گریه کنه پسرم. حداقل امروز حق داره که گریه کنه. اما ممکنه حالش... خاله راست میگه فرهان. اونو توی حال خودش بذارین. هم خب اگه گریه کنه دلش سبک میشه. شما این چیزا رو درک نمی‌کنی. امروز مدام آرمانو یادم میاد. از اونجا حتما پسرش رو دیده و خیلی خوشحال شده. واسه همین میگم بذار تارا هم گریه کنه دلش یه ذره سبک شه. توبه، اینجا که 24 ساعته فیلم تراژدی نمایش داده میشه و فرهانو ببین یه جوری همدردی میکنه انگار چی شده. خاله صبور باشین، خدا همه چی خوب میکنه. و فرهان شما لطفاً اگه شما احساساتی بشین پس خاله رو کی دلداری بده. شما برین و شیرینی سفارش بدین. باید برای همه فامیلمون ببرین. من میرم. تو لطفاً مواظب مادر باش. دوباره گریه نکنه. ای بابا الان چرا گریه کنه؟ الان موقع خوشحالیه. نگران نباش. چی کار میکنین؟ کار میکنم. در ضمن شما یه خورده ازش دور بمونین. من دور بمونم؟ یعنی چی؟ چرا؟ مگه میخوای نزدیکش بمونین؟ چی داری میگی؟ اصلا میدونی چی میگی؟ آخه هر حرف من نمیتونه اشتباه باشه. من هر چیزی راجع به تارا یا راجع به مشکلاتش میگم شما سریع جبهه میگیرین. من زنتونم فرهان. حق دارم که... آره حق داری. کاملا و 100% حق داری. من حس میکنم بیشتر از حقت داری حرف میزنی. تو اصلا میتونی حرفای عادی بزنی؟ جایی که آتیش باشه اونجا بوی دود هم میاد. یه ذره تو این کوچه و محل احترام دارین، پس لطفاً اون احترامو حفظ کنین. تو این خونه که یه زن داداش بیوه باشه اونجا رفتار برادر شوهرش موضوع بحث و غیبت میشه و اون شوهر خواهرش توی همه فامیل پخش کرده که دل فرهان برای زن داداش خوشگل و بیوهش رفته. زرین حرف دهن تو بفهم. اینو من نمیگم، اینو مردم میگن. اگه مردم یه بار حرف زدن رو شروع کنن پس دیگه دهنشونو نمیشه بست. زرین با چمدونت داری کجا میری؟ خاله پسر شما به جز فراری دادن من از این خونه هیچ گزینه‌ای نذاشته. اون منو کتک میزنه، اونم به خاطر این تارا. داری دروغ میگی. به خاطر تارا دست رود بلند نکردم، بلکه به خاطر تهمتاته. چرا مثل بچه ها دارین دعوا میکنین؟
اگه این نادونه پس تو یه ذره عاقل باش. شما دوتا فقط حواستون به این تاراست. من تو این خونه اضافم. هیچ کی برای من احترام و ارزش قائل نیست. بعد این همه اتفاق تو چرا همش احساس ناامنی میکنی؟ تو به شوهرت اعتماد نداری؟ به دوست داشتنش اعتماد نداری؟ چرا هر لحظه خودت رو با تارا مقایسه میکنی دختر؟ اون بیچاره به جز یه بچه مگه چی داره؟ اون همین بچه رو داره که من هیچ وقت نمیتونم به فرهان بدم. این نقطه ضعف و نشونه گرفته و ازش سوء استفاده میکنه. این کبودم و نقطه ضعفم دونست و میخواد شوهرم ازم بگیره. هیچ کدومشون مانعم نشدن مامان. فرهان گفت که اونی که بخواد بره نمیشه جلوشو گرفت. کسی با زنش اینطوری حرف میزنه؟ آخه تو گذاشتی کار به اینجا بکشه، وگرنه من همه چی رو درست میکردم. تا وقتی اون زن توی اون خونه باشه هیچی درست نمیشه. دختر هر چیزی راه و روش خودشو داره. میخوای ازش خلاص بشی؟ به خاطر تو میخواستم اونو عروسم بکنم. مامان شما چتون شده؟ من چرا اومدم این وسط؟ شما میخواین تنها پسرتون با دختری ازدواج کنه که 24 ساعتی گریه میکنه؟ الان داری عیبشو میبینی؟ قبلا که واسه خوشگلش کشته مرده بودی. بحثش فرق میکنه، اما من نمیتونم ازدواج کنم. و در ضمن مامان منو تهدید نکن، من شما رو میشناسم. میخواین با کی ازدواج کنم؟ دارین آینده‌مو نابود میکنین. واقعا؟ آینده تو چیه؟ که با دوستات ول بچرخی؟ یا از خواهرت پول بگیری بری خوشگذرونی کنی؟ مگه نمیبینی این بیچاره چطور داره گریه میکنه؟ مامان اصلا گریه نمیکنه، بلکه داره فیلم بازی میکنه. من شما دوتا رو خوب میشناسم، دست رو احساسات من نذارین. من گولتون رو نمیخورم. اگه حمایت مالی بشم اون وقت میتونم بهش فکر کنم. تو چی میخوای؟ حداقل اونقدر پول باشه که من یه کار کاسبی برای خودم راه بندازم و یه ماشین جدید بخرم. وای خدا، چطور دهنتو باز میکنی؟ از خواهرت همچین چیزی میخوای؟ بی حیا، تو خجالت نمیکشی؟ تارا خودش گنج طلاست. با ازدواج کردن با اون هیچ ضرری نمیکنی. پول بیمه آرمان و سهمش از دارایی همشونو میتونی به دست بیاری. با ازدواج کردن با اون زندگیت عوض میشه داداشم. بهش فکر کن. اگه اینطوری باشه پس فکرامو میکنم و خبر میدم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा